واقعا هم دوستان عزیز، مهمانان بالا مقام، ناگفته نماند که امروز خوشی و خرسندی همین دو نوجوان سبب شد و هر یک ما و شما در این درگاه به دیدار یکدیگر رسیدیم. از این خاطر در این شام گوارا به درگاه یزدان پاک دست دعا می برداریم، سعادت جاودانه می طلبیم. بگذار محبت بین داماد و عروس نازنین مثل محبت حضرت آدم و حوا باشد. بگذار محبتشان مثل محبت حضرت یوسف و زلیخا باشد. بگذار داماد و عروس نازنین نخل امیدتان پر میوه و میوه عمرتان شیرین گردد. مولانای بزرگ میگوید که بین مای رخ که باغ و گلستانم آرزوست، بین مای رخ که باغ و گلستانم آرزوست، بگشای لب که قند فراوانم آرزوست. ای آفتاب حسن برون آدم ز ابر، کان چهره مشعشع تابانم آرزوست. این نان آبی چرخ چو سیل است بی وفا، من ماهیم نهنگم و عمانم آرزوست. یعقوب وار و اسفاها همه زنم، دیدار خوبی یوسف کنعانم آرزوست. شادم که دوستان عزیز، مهمانان بالا مقام، امروز با سبب خوشبختی همین دو نوجوان بر این درگاه جمع آمدیم. از این خاطر خواهش میکنم داماد عروس نازنین به همون تخت زیبای شاهانه خود به حضور نشست کنین. اجازت شما استراحت کنین. امروز کل هنرمندان فقط و فقط برای خدمت شما کمر همت بستند. باز رو میاریم به جانب مطربان چهره دست، میگویم ساقی به نور باده برافروز جام ما، مطرب بگو که کار جهان شد به کام ما. ما در پیاله عکس رخ یار دیده ایم، ای به خبر ز لذت شرب مدام ما. هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق، ثبت است بر جریده عالم دوام ما. چند بود کرشمه و ناز سیه قدان، آید به جلوه سرو صنوبر خرام ما. ای باد اگر به گلشن احباب بگذری، زینهار عرضه ده به جانان پیام ما. مستی به چشم شاهد دلبند ما خوش است، زان رو سپرده ایم به مستی زمام ما. و این لحظه دوستان عزیز، با تبریکاتی ما و شما آمدن بانوی زیبا، بانوی خوش‌صدا، گلدانه علیارزاده. این بانوی زیبا را با کمال احترام به صحنه عاشقانه دعوت میکنیم و با بهترین سرود و ترانه ها این بزم عاشقانه را باز هم جذاب و دیدنی میگردانند. میگویم بیا تا گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم، فلک را سقف بشکافیم و طرح نو در اندازیم. اگر غم لشکر انگیزد که خون عاشقان ریزد، من و ساقی به هم سازیم و بنیادش در اندازیم. شراب ارغوانی را گلاب اندر قدح ریزیم، نسیم عطر رفشان را شکر در مجمر اندازیم. چو در دست است رودی خوش، بزن مطرب سرودی خوش، که دست افشان غزل خوانیم و پاک و بین سر اندازیم. گلدانه بانو با بهترین سرود و ترانه ها این بزم عاشقانه را باز هم جذاب و دیدنی میگردانند. میگویم نفس نمیکشم پیش از تو، هوا اگر هوای تو باشد، غزل نمیشنوم بعد از تو، صدا اگر صدای تو باشد. خوش آمدن، زنده باشن. سلامت باشن، زنده باشن.
خوش آمده مهمان عزیز به طرف خانه زیبا. صدقه قدم هر یک شما مادران، خواهران، برادران عزیز. شب چای نازنین تویت مبارک باشد. عروسی نازنین تویت مبارک باشه به این هر دو جوان. خانه آباد فرزندای سالم را از خداوند کریم تمنا داریم زنده باشن. مرا من صدا بر شما.